امروز میخوایم سر از جادوی نقشه 1/4 در بیاریم. یه رمز و رازهایی تو نقشه 1/4 هست که خیلی از قالیبافان علاقه دارن به این جور نقشه ها. به نظرتون دلیلش چی میتونه باشه؟ امروز قراره بهش با هم دیگه بپردازیم. سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم همگی شما در ایران و سراسر جهان خوب باشین و منتظر و مشتاق این جلسمون. بله، امروز علاوه بر این که ما قراره درباره نقشه 1/4 صحبت کنیم و اصلاً نشون بدیم که چطور نقشه 1/4 رو قرار اجراش کنیم، به طور دقیق و واضح رج به رج با هم میبافیم تا کاملا این نقشه 1/4 اگر تا الان براتون نامفهوم بوده باشه کاملا جا میفته که جریان چیه. ضمن این که درباره نقشه 1/4 صحبت میکنیم و به طور عملی اون رو اجرا میکنیم، دوباره ما یه شیطنت دیگه کردیم و 2 از رنگ ها رو جابجا کردیم تا ببینیم اثر این رنگ ها در زمینه نارنجی زیبامون چی میشه. بیشتر از این شما رو منتظر نمیذارم و میریم که استارتش رو بزنیم. 3, 2, 1. دوستان، همونطور که صحبتش شد من نقشه 1/4 رو کشیدم و میخوام به طور عملی اجراش کنم. شما این نقشه ابتدایی ما رو ببینید که به این ترکیبی که رنگ‌های سبز و صورتی و جاهای مختلفش هست. من این نقشه 1/4 رو تهیه کردم و ضمن اینکه 1/4 رو تهیه کردم جای 2 رنگ صورتی و سبز رو عوض کردم، یعنی اینجا صورتی بوده و اینجا سبز بوده دورش. و ببینید نقشه ما چقدر کوچیک شده. 1/4 وقتی شده دقت کنید که در کشیدن نقشه 1/4 ما باید حواسمون باشه که این خط تقارن که شماره 13 همش میگفتم و این خط تقارن افقی ما شماره 11 هستش. این 2 خط تقارن ما هستن و ما وقتی که داریم میبافیم، حالا جلوتر که داریم میبافیم بیشتر توضیح میدم. این الان سمت چپه. سمت راست رو وقتی میخوایم ببافیم این خط مرزی رو دیگه نمیبافیم، ادامهش رو از اینجا در نظر میگیریم، شماره 12. و از طرفی وقتی داریم میریم بالا، حالا نرسیدیم به اونجا باز بهتون میگم که چی کار میکنیم به طور عملی، اما بهتون بگم که این خط مرزی 11 رو دیگه ردیف بالا تکرار نمی کنیم. بعد از 11 10 رو میبافیم. برای اینکه این توضیحات رو من یه کوچولو قبلا هم به شما گفتم که شماره خط رج 12 مون دقیقا میشه 10. الان میخوایم به طور عملی این رو تجربه کنیم. خب من رنگ صورتی رو رنگامیزی کردم، ولی از الان دارم حس میکنم که صورتی کنار زمینه نارنجی خیلی شاید خودش رو نشون نده، اما میخوام این ریسک رو به هر حال بپذیرم و تجربهش کنم. شما هم ببینید که صورتی کنار نارنجی چه جلوه‌ای داره. خب یه کار کوچیکی رو داریم شروع میکنیم و تجربهش میکنیم. بهتره که ترکیب رنگ ها تو بافت رو هم بیشتر متوجه بشیم. الان من این صورتی ها رو شروع میکنم به بافتن. رج هایی که باید ببافم تا به رج اصلیمون برسم در واقع 4 از رج بندیه که ما داریم و یه دونه صورتی هم از خود بافت لوزی هستش که ما الان روی هم 5 رج داریم، 4 بند و یه دونه مربوط به لوزی. این 5 رج رو من میبافم به این شکل. شما در جریان باشید که خط قرینه ما این بار
رنگ صورتی خواهد بود. یعنی شماره 13 رو این بار ما با صورتی میبافیم و بقیهش رو نارنجی میزنیم. ببینیم که چطور از آب در میاد. الان دیگه فکر میکنم یه مقدار متوجه جریان شده باشید. نقش اولیه‌مون رو که قبلا به طور مفصل ما اینو بافتیم رج به رج و شما دیدید که رنگ بندی ها و جاگذاری این رنگ ها به چه شکل. در نقشه دوم ما فقط جای سبز و بنفش رو با هم عوض کردیم و دیدیم که به چه شکلی شد. و امروز در نقشه 1/4 خودمون شما فقط یه نقشه کوچولو می‌بینید در مقایسه با این نقشه هایی که قبلا کشیده بودم. جریان چیه؟ یعنی قرار این همون نقش رو به ما بده که اون نقشه های کامل بهمون دادن؟ بله، خصوصیت اصلی نقشه 1/4 همینه که شما فقط کافیه که 1/4 از یه نقشه رو داشته باشید و بتونید 3/4 دیگه رو بر اساس همین 1/4 داشته باشید. یکی از علتهایی که بسیاری از بافندگان و طراحان قالی علاقه‌مندن که نقشه 1/4 رو به کار بگیرن اینه که اونها در وقت خودشون صرفه جویی میکنن. یعنی چی؟ یعنی زمانی که من میخواستم این نقشه رو پیاده کنم یا اون اولیه حتی به خصوص، من باید زمان زیادی رو صرف میکردم تا بتونم تیکه تیکه از اون 3/4 دیگه رو بر اساس نقشه 1/4 که داشتم پیاده کنم و اونو تبدیل به یک نقشه کامل کنم. ولی اینجا خیلی زمان برای من صرفه جویی شد و فقط 1/4 از اون رو کشیدم و اگر من یه طراح قالی بودم اونو خیلی سریع میتونستم تحویل اون قالی باف بدم یا تحویل اون مشتری که قراره از من این طرح رو تهیه کنه بدم. شما این طرح کوچولو رو در نظر نگیرید که خب این مگه چقدر وقت میگیره. شما فکر کنید مثلا یک فرشی باشه ابعادش 2x3 باشه، یه فرش 6 متری باشه یا 12 متری باشه و قرار باشه یه همچین نقشه‌ای طراحی بشه. حالا این طرح من طرحیه که نه به اصطلاح حاشیه داره 4 طرفش، هیچ چیزی نداره، خیلی ساده و ساده است. ولی اگر همزمان من یه نقشه پیچیده داشته باشم با لچک‌های خیلی ظریف توش طراحی شده و متنش هم پر از گل و بلبل و حالا بسته به نقشه‌ای که داره و من بخوام 3 تا دیگه از این نقشه رو پیاده کنم، مسلماً وقت زیادی صرف این کار خواهد شد. قبول کنید. اگر هنوز این مسئله براتون جا نیفتاده شما میتونید تشریف ببرید یکی از فروشگاه‌هایی که فرش‌ها رو به شکل تخته‌ای اونجا آویزون میکنن و شما میتونید ورق بزنید. انواع و اقسام طرح‌ها هست، طرح‌های سراسری هست، 1/2 هست، 1/4 هست. شما تشریف ببرید اون نقشه‌های 1/4 رو الان با توجه به تعریفی که کردم اونها رو از نزدیک ببینید که چه جزئیاتی اونجا وجود داره و اگر یک طراح بخواد 3 برابر دیگه رو هم بکشه چقدر وقت میگیره براش. اون وقت میگین که حق با منه. خب میریم که کمی دوباره ببافیم. الان 5 رج رو بافتیم از این نقشه که داریم که رج شماره 5 در واقع رج شماره 1 جایی هست که لوزی شروع میشه. از اینجا رج شماره 2 لوزیمون رو شروع میکنیم. خط تقارن رو میبافیم و این نقشه ببینید دقیقاً به شما این میگه که خط تقارنمون که شماره 13 هست این رو میبافیم و بعد دو طرفش این علامت اینه که دو طرفش یه دونه صورتی میبافیم. این هم روش خوندن نقشه 1/4. بقیه هم که بعدش چی میشه؟ نارنجی میشه. پس ما میریم اول خط تقارنمون که صورتی هست میبافیم و بعد دو طرفش یه دونه صورتی دیگه میبافیم. شماره 13 خط تقارن.
دو طرفش یه دونه صورتی. دیگه بعدش میشه نارنجی. بریم ببافیم. میخواستم یه خواهشی از شما دوست عزیز بکنم، اینکه لطفاً تا پایان ویدیو با ما همراه باشید. به چند دلیل. یه دلیلش این که من از بعضی از سوالها متوجه میشم که بعضی از دوستان تا پایان ویدیو رو ندیدن، چون نکته هایی گفته شده و ایشون یا دقت نکردن یا اینکه رد کردن اون قسمت رو و از دستش دادن و من دوباره براشون توضیح میدادم. لطفاً تا پایان ببینید تا از نکات بهره مند بشید و ضمن اینکه با دیدن کامل ویدیو کانال رو هم حمایت میکنید، چون به هر حال این الگوریتم یوتیوبه که میگه اگر کسانی که کانال شما رو میبینن تا بیشترین قسمتش رو ببینن، یعنی اینکه مورد پسندشون بوده و من اونو به دیگران هم پیشنهاد میدم. پس برای اینکه قدمی بردارید در جهت رشد و پیشرفت این کانال، اینکه جهانی تر بشه، زودتر به اون نتیجه‌ای که میخوایم برسیم، لطفاً تا پایان ویدیو رو ببینید. متشکرم از همگی شما. ضمناً منتظر تمام انتقادات و پیشنهادات شما در زمینه مطالبی که بیان میشه و نحوه اجراشون هستم و مشتاقم ببینم که نظرتون چیه و اگر از دستم بر بیاد بتونم اصلاحاتی در کارم ایجاد کنم که شما بیشتر لذت ببرید. رج 3 از شروع لوزی میشه این رج. یه دونه سبز شروع میکنیم خط تقارن، شماره 13. تو نقشه هاتون لطفاً دقت کنید و دو طرفش دو تا صورتی. نگاه کنید، یه دونه سبز خط تقارن و دو طرفش دو تا صورتی. بقیهش میشه این نارنجی ها. یکی دیگه از مزایای این نقشه 1/4 این هستش که کسی که قرار اینو رنگ‌آمیزی کنه، اگر به شکل سنتی که من انجام میدم و الان با آب رنگش انجام دادم، اگر با ماژیک باشه، مداد رنگی باشه یا هر چیز دیگه، ضمن اینکه وقت بیشتری باید بذارم، باید مواد اولیه‌ای که تهیه میکنم برای رنگ‌آمیزی اون رو هم 3 برابر دیگه حساب کنید باید بذارم تا یه دونه نقشه طراحی کنم و رنگش کنم. شما حالا نگاه کنید در یک ابعاد وسیع چقدر هزینه ها میتونه افزایش پیدا کنه. پس صرفه جویی در وقت یه دونه بود، دومیش صرفه جویی در هزینه است. باز هم برمیگردیم به مثال قالی های بزرگ. حتی من در بسیاری از نقشه ها دیدم که الان شما ملاحظه میکنید که من این نارنجی ها رو کامل رنگ کردم. اینها فقط یه جاهایی رو علامت میزنن با رنگ نارنجی یا مینویسن، یه علامت اختصاری برای خودشون دارن که اینجا که علامت زدم این قسمت میشه نارنجی. دیگه حتی دست از این که بخوان کل نقشه رو نارنجی کنن هم بر میدارن. پس مسئله هزینه مهم هست که اینها دقت میکنن و انجامش میدن. نظر شما چیه؟ بریم بازم ببافیم. رج شماره 4 از لوزی. یه دونه سبز خط قرینه شماره 13 میبافیم
و بعد یه سبز دیگه دو طرفش. بعد از سبز نوبت به صورتی میرسه. هر طرف 3 تا صورتی میبافیم. دیگه میمونه نارنجی های دو طرف. دوست عزیز، یادتون باشه که طبق معمول من نقشه ها رو میذارم در صفحه اینستاگرام و شما میتونید از اونجا برش دارید. رج 5 نگاه کنید، یه دونه خط قرینه است، 2 تا دو طرف سبز، بعد یه دونه بنفش، بعد یه دونه صورتی. بریم که ببافیمش. خط قرینه شماره 13 رو یه دونه سبز میبافیم طبق نقشه. و بعد دو طرفش 2 تا سبز دیگه میبافیم که روی هم میشه 5 سبز. بعد از سبز یه دونه بنفش داریم، بنفش زیبا. دو طرف میبافیم. بعد از بنفش یه دونه صورتی هر طرف. دیگه میمونه این نارنجی ها. یادتون میاد که قبلا در مورد نقشه خوانی در نقشه های سنتی در قدیم براتون صحبت کردم و گفتم که همیشه در بافتقالی ها یه نفر به عنوان نقشه خوان بود و اون رو با شعر و ترانه و آواز توری برای بقیه میخوند. حالا شما فکر کنید که اگر یه نقشه 1/4 تهیه بشه و این نقشه خوان بخواد برای افرادی که نشستن پشت دار قالی، مثلا یکی این طرف باشه و یکی دیگه طرف دیگه، میتونه این طرف خط تقارن رو به عهده بگیره و طرف دوم اون طرف رو به عهده بگیره و وقتی نقشه خوان شروع میکنه به نقشه خوندن از ابتدای کار، هم این فردی که این طرف نشسته و شروع میکنه میتونه اون نقشه رو ببافه و هم اون فردی که از اون آخر داره شروع میکنه. و شما ببینید که چقدر برای اون نقشه خوان هم خیلی راحت میشه و براشون یه فضایی رو ایجاد میکنه که مجبور نیستن حداقل 2 بار این نقشه رو تکرار کنن و بخونن. یه بار میخونن و 2 نفری از 2 طرف شروع میکنن به بافتن و شما ببینید که چقدر میتونه در سرعت عمل بافت تأثیر بذاره. حتی ما الان با این نقشه کوچولویی که داریم میبافیم، من خودم کاملا حس میکنم وقتی میگم که این خط تقارن یه دونه از این ور میبافیم، یه دونه از اون ور. دیگه اصلا نگاه نمیکنم که این ور نقشه وجود داره یا نداره، چون میدونم که این خط تقارن منه و اینجا باید 2 تا مثلا سبز ببافم، پس اون طرفم باید
ببافم و این کار رو خیلی جذاب میکنه، ضمن اینکه سرعت عمل رو بسیار بالاتر میبره. اگه موافقین دستا بالا. در پایان این رج پنجم میخواستم یه نکته جالبی به شما بگم. ما قبلا در مورد پیشکشی زیاد صحبت کردیم و گفتیم که انگشت سبابه و شستمون رو به کار میگیریم و اینا رو دونه دونه میکشیم به سمت خودمون که چله ها سر جای خودشون قرار بگیرن. اون مطلب خب سر جای خودش هست، به قوت خودش باقیه. یه روش جالبی این سری من از یکی از اساتید دیدم، اینکه شما میتونید با استفاده از این، بعضیا که چاقو دارن، بعضیا که مثل ما قلاب استفاده میکنن، به این شکل میذارن مراقب باشه که چله‌تون رو پاره نکنید. با انگشت شست زیر این بافته هاتون رو میگیرید، بافته های جدیدش رو، و این نگاه کنید میذارید این قسمت اینجا بیخ، حالا طوری نباشه اونا ببره، به این شکل نگهشون میدارید و به این شکل هدایت میکنید به سمت خودتون. خب برای زمانی که شما حجم کارتون زیاده و این نوک انگشتاتون فکر میکنید مثلا خسته میشه یا هر چیز دیگه، میتونید از اون روش هم استفاده کنید. برام جالب اومد گفتم بهتون بگم. و اینکه دوباره میبینمتون